درود دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه و حالتون عالی. بهار عسکری هستم و باعث افتخارمه که قراره این سبد آویز بسیار زیبا رو بهتون آموزش بدم که خیلی آسونه. شما تو هر سایزی میتونید این مدل سبدها رو باف بزنید. فوق‌العاده کاربردیه. میتونید به صورت تک طبقه، دو طبقه، سه طبقه یا چهار طبقه این مدل سبدها رو ببافید. تا آخر ویدیو رو نگاه بکنید، به خاطر اینکه توی آموزش بهتون گفتم که چطور سایز بندی ها رو تغییر بدید و اینکه شما میتونید با سلیقه خودتون مدل بافت رو هم تغییر بدید. مهم این هستش که بیس کار و اصولی آموزش ببینید و من سعی کردم که تمام نکات رو بهتون آموزش بدم. برای بافت این سبد آویز زیبا من از این مدل مکرمه های سنا استفاده کردم که کتان پنبه هستش و 3 میلیمتر هستش. اگر دوست داشتید میتونید تهیه بکنید، سرچ بکنید مکرمه سنا یا هشتگ توی اینستاگرام، چون ایرانی هست و تولید ایران هست، به راحتی میتونید پیداش بکنید. و اینکه من جنسش رو خیلی دوست دارم. البته این مکرمه نیم تاب هست و موقع بافت شاید این تابش باز بشه، بعضیا علاقه ندارن این مدلی بشه نخشون و بعضی از قسمت های نخ هم این حالتی هستش که شما باید اینها رو کات بکنید. خب ولی روی هم رفته بافت زیبایی رو بهتون میده. دوست دارید با مکرمه های ترک هم میتونید بافت بزنید. من قلاب شماره 4.5 رو برای این بافت انتخاب کردم و 1 کلاف و نصفی برای 2 تا از این سبدها 1 کلاف و نصفی استفاده شد. دقیقاً متراژش مشخص نیست، وزنش هم ننوشته روش، ولی خب متراژش کم هم نیستش. به نظرم نمیتونم بگم چند متر دقیقاً، ولی من از این مدل نخ تقریبا 1 کلاف و نصفی استفاده کردم برای بافت 2 تاش. خب جدا از نخی که معرفی کردم، من از این چوب هایی که حدوداً قطرش 1 سانت و نیم 2 سانت هست استفاده کردم و اندازه این چوب ها 35 سانت برای هر دوتای این سبد ها. و برای این قسمت منگوله ها هم اگر دوست داشته باشید میتونید از این مهره ها استفاده کنید که من از این مهره ها داشتم و در نهایت استفاده کردم. دوست هم ندارید میتونید این قسمت رو حذف کنید، خودتون پمپم درست کنید یا منگوله هایی که به صورت آویز هست خودتون درست بکنید. دیگه تزییناتش به خودتون بستگی داره. بافت بسیار زیبایی هست. قبل از اینکه بریم بافت رو انجام بدیم حتما این کانال رو سابسکرایب کنید و لطفا این آموزش رو فقط و فقط توی کانال یوتیوب هم ببینید. بچه ها، حمایت شما از کانال یوتیوب و دیدن ویدیوها تا انتها و اگر تبلیغی پخش شد دیدن اون تبلیغات خیلی به رشد این کانال کمک میکنه. خیلی دوستتون دارم. بریم آموزش رو با هم شروع بکنیم. خب دوستای عزیزم، برای شروع باید اول قسمت کف کار رو باف بزنید که یک کفیه نیم دایره هستش. باید بافتش رو انجام بدیم. برای اینکه ما کفیه نیم دایره رو داشته باشیم اول میایم و همون حالت که ماجیک رینگ میزنید. خب نخ رو دور انگشتاتون میپیچید، بعد نخ رو میگیرید و حالا شروع میکنید به زنجیره زدن. 3 تا زنجیره میزنید معادل 1 دونه پای بلند. خب و توی این حلقه 5 تا پای بلند میبافید. نخ پشت قلاب و پای بلند میبافید به این صورت. پس اون 3 تا زنجیره خودش معادل 1 دونه پایه حساب شد. الان ببینید این 1 دونه پایه 2 3 4 5 و 6 تا پای بلند بافتم. حالا نخ رو میگیرم، این حلقه رو اینطوری جمع میکنم. خب نکته ای که هست، ما میخوایم بافتمون نیم دایره بشه. برای همین ما این باف رو به صورت گرد در نمیاریم. در همین حالتی که هست اینجا این نخ رو جمع کردیم. خیلی هم این سوراخ رو بچه ها محکم نکنید. اندازه ای که قلابتون بتونه توی این سوراخ بعدن جا بشه که ما این قسمت دیواره رو میخوایم باف بزنیم، این توی این قسمت سوراخ وسط هم بتونیم قلابمون رو وارد بکنیم و یه دونه پایه ببافیم بعد از اینکه قسمت نیم دایره رو کامل کردیم. خب الان ببینید ما توی این قسمت، الان این قسمت جایی هستش که این قسمت نیم دایره رو تشکیل میده. خب و من باید به صورت رفت و برگشت بافتم رو انجام بدم. خب میام 3 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. خب و توی هر کدوم از این پایه ها باید 2 تا ببافم و در انتهای این رشت
12 تا پایه بلند دارم. خب این 3 تا زنجیره معادل یه پایه حساب میشه. نخو میندازم پشت قلاب و توی این پایه که اینجاست، ببینید این گندمی، قلابم رو وارد میکنم و دومین پایه‌شو میبافم. اگر مبتدی هستید و براتون سخته، این پایه، این 3 تا زنجیره، این رو مارکر بذارید، این هم که پایه دومتون شد. خب حالا میان اینجا توی پایه بعد 2 تا پایه بلند میبافید و دقت کنید که حتما کل گندمی بیفته روی قلابتون، یعنی اینطوری، ببینید این گندمیه، بیفته روی قلابتون و توی هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه میبافید. من نخم چون مکرمه نیم تاب هست یه ذره شاید پیچه این تارها از هم باز بشه و باید باز کنم، بشکافم بافت و بعد مجدد انجامش بدم. خب این هم توی این فضا ببینید اینجا 2 تا پایه میبافم، الان 10 تا پایه شده. 2 تا دیگه باید ببافم. ببینید این یه دونه، 2 4 6 8 10 و توی این پایه آخریه همون جایی بود که ما بافتمون رو شروع کرده بودیم. اینجا قلابم رو وارد میکنم و 2 تا پایه هم اینجا میبافم. ببینید 1 و 2. خب در نهایت 12 تا پایه داریم. خب ببینید این شکلی شد. حالا 3 تا زنجیره میزنم معادل یه دونه پایه بلند، کارم رو برمیگردونم. خب الان توی این رج باید یه دونه افزایش، یه تک افزایش، تک افزایش ها رو ابتدای رج اولین افزایش رو میبافم. ببینید اینجا 3 تا زنجیره زدم معادل یه پایه است. توی همین پایه اولین پایه میام و دومین پایهش رو میبافم. پس پایه اول افزایشی شد. خب بعد میام پایه بعد و یه دونه پایه بلند تکی میبافم. پایه بعدی افزایش داریم، یعنی 2 تا پایه میبافم. خب پایه بعد یه دونه تکی داریم و گندمی رو بچه‌ها روی قلاب دارم، مجدد افزایش و تک. 6 مرتبه این کار تکرار میشه. در نهایت این پایه تک این گوشه که در امتداد این هست رو باید ببافیم. خب پس ابتدای رج با افزایش شروع میشه. توی هر رج این کار رو انجام بدید و چون بافتمون رفت و برگشتی هست افزایش ها روی هم نمیفته. خب ببینید من الان اینجا باید افزایش رو ببافم و توی هر رج دوستان نازنینم ما 6 تا پایه اضافه میکنیم. یعنی رج اول که با 6 تا پایه استارت زدیم، رج دوم شد 12 تا، رج سوم میشه 18 تا و ببینید ما بافتمون رو با افزایش اینجا شروع کردیم و با پایه تک تموم کردیم و باید الان 18 تا پایه داشته باشیم. ببینید 2 3 6 7 8 9 12 15 16 17 18 تا. خب حالا میام اینجا 3 تا زنجیره میزنم معادل یه پایه، کارو برمیگردونم توی همین پایه که روش 3 تا زنجیره باف زدم، میام افزایش رو اول رج اعمال میکنم. وقتی این کارو میکنه دوستان نازنینم، افزایشی که ابتدای رج اعمال میشه چون اینجا تکی داشتیم دیگه افزایش ها روی هم نمیفته و هر رج شما باید تعداد پایه های تکتون رو اضافه کنید. یعنی چی؟ الان من اول افزایش رو بافتم، رج قبل ما یه افزایش داشتیم، یه تک داشتیم، اینجا یه دونه افزایش داریم و 2 تا تک میبافم. این تو قانون های گردبافی هم به همین صورت دیگه و در انتهای این رج 24 تا پایه داریم. ببینید افزایش و 2 تا پایه تک، 1 و 2، افزایش و 2 تا پایه تک، 1 و 2. در انتهای این رج 24 تا پایه داریم. خب رج بعدی با افزایش شروع میشه و 3 تا پایه تک، افزایش 3 تا پایه تک، افزایش 3 تا پایه تک. رج بعدی افزایش 4 تا پایه تک، افزایش 4 تا پایه تک. خب و همینطور شما این باف رو تا جایی که دلتون بخواد انجام میدیم. من یکی 2 رج دیگه هم با شما همراه هستم ببینم اشتباه نبافتم. اینجا افزایش 2 تا، حالا اینجا افزایش و یه دونه پایه
و 2 تا پایه. من برای سایز کوچیکی که بافتم، اینی که اینجا هست سایز کوچیک بافت من هست، من فکر میکنم برای اون 8 رج بافتم، برای کفی 9 رج میبافم که بزرگتر هست. خب ببینید الان من این شکلی شد بافتم. اینو بشمارم ببینم 2 4 5 6 7 8 رج اینو بافتم. خب بعد برای این 9 رج میبافم، چون میخوام این یه ذره بزرگتر باشه. میتونم هم این رو 7 رج ببافم، این سایز بزرگ بشه، یه دونه کوچیک‌تر باشه. این به خودتون بستگی داره، سایز بندی ها و اندازه کفی به چه صورت باشه. من با قلاب 4.5 و نخ 3 میلیمتر در نهایت میگم که سایز کار من برای هر کدوم از این سبد ها چند سانت شده. خب حالا ببینید این رج رو هم بهتون بگم، شما دیگه تا اندازه‌ای که دلتون بخواد میتونید این باف رو ادامه بدید. هر رج 6 عدد پایه اضافه میشه. 3 تا پایه، 3 تا زنجیره زدم معادل پایه اولمون بود و توی همین پایه اول که اگر سختتون بود کارو برگردونی، این اون گندمی هست که پایه اول باید توش بافته بشه. خب یه دونه دیگه پایه میبافم که این شد افزایش. خب رج قبل چند تا پایه داشتیم تکی؟ 2 تا پایه تک داشتیم، افزایشی داشتیم 2 تا پایه تک، درسته؟ حالا اینجا 3 تا پایه تک داریم، پس افزایش رو بافتم 1 2 و 3. خب مجدد افزایش رو میبافم، یعنی 2 تا پایه توی یه دونه پایه میبافم، بعد 1 2 و 3 و همین کار رو 6 مرتبه تکرار میکنم. رج اول ما 6 تا پایه داشتیم، رج دوم شد 12 تا، بعد 18 24 30 36 42 48، همینطور تا جایی که دلتون بخواد. پس من برای این بافت 2 4 6 8 تا رج بافتم، برای این 9 رج می بافم و قسمت بالای این آویز سبدمون کوچیکترین رو میذارم. بعد میتونم سایز بزرگ بزنم. شما میتونید این رو دقیقاً 3 طبقه ببافید اگر دلتون میخواد. اگر دلتون نخواد میتونید همینجوری تکی استفاده کنید. تکیش هم خیلی خوشگل هست. ولی اگر بخواید 2 طبقه یا 3 طبقه اضافه استفاده بکنید به همین شیوهی که بهتون میگم، من هنوز نخشم لابلای بافتم قایم نکردم، به همین شیوهی که خدمتتون عرض میکنم شما بافتتون رو انجام میدید. فقط قسمت کفی تعداد رج ها رو مشخص میکنید. هر چقدر دلتون بخواد سبد کوچیک یا بزرگ بشه، این رو میتونید تو هر سایزی که دلتون بخواد بافت بزنید. خب من این رو اندازه 9 رج میبافم، یعنی الان این رج که 6 تا بوده، بعد 12 تا شد، بعد 18 24، بعد 30 36 42 48، بعد میشه 54. تا 54 فکر میکنم کافی باشه. خب اگر بخوام 10 رج ببافم میشه 60. همینطور ادامه پیدا میکنه. خب دوستان نازنینم ببینید من 2 4 6 8 9 رج رو باف زدم. حالا میخوام این قسمت نیم دایره و قطرش رو بهتون بگم که شما بر اساس آموزشی که در اختیارتون میذارم ببینید که چقدر شده. ببینید این قسمت قطر 29 سانت شده. خب اگر این سایز این کوچیکه رو بخوایم، یه رج میام این طرفتر و اینجا 26 سانت شده. خب پس شما میتونید بر اساس نیازتون هر چقدر دلتون بخواد سایز رو کوچیکتر و بزرگتر بکنید. خب من الان بافت رو انجام دادم و توی رج آخری که بافت زدم افزایش و 7 تا پایه داشتم، افزایش 7 پایه، افزایش 7 پایه و این باف رو ادامه دادم. حالا میخوام بیام قسمت دیواره رو شروع بکنم. ببینید بچه‌ها این قسمت پشت سبدمون هست و این قسمت کیسه جلو هستش. خب من میام اول به خاطر اینکه اینجا بتونم راحت باف بزنم، توی این رج پای کوتاه میبافم و این قسمت رو صاف میکنم که بتونم بافت درستی داشته باشم. یه دونه زنجیره میذارم که بتونم بافتم رو بیارم توی این قسمت. و دقت کنید توی هر کدوم از این پایه هایی که ما اینطوری باف زده بودیم دیگه، خب توی این قسمت و حفره‌ای که اینجاست یه دونه پایه میبافیم و این قسمتی که
اینجا توی خط بافته شده یه دونه، یعنی برای هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه ما پایه می بافیم. خب از اینجا شروع میکنم، از همینجا توی این حفره میام و پای کوتاهش رو می بافم. اولین پایه رو مارکر بذارید. خب اینجا چون میخوایم بست بزنیم در انتها. خب یه دونه پایه اینجا بافتم، یه دونه پایه هم توی بیس پایه‌ای که توی این قسمت بافته شده بود قلاب رو وارد میکنم و ببینید پای کوتاه میبافم. خب دوباره اینجا قلاب وارد میشه پای کوتاه و توی بیس پایه ببینید اینجا یه دونه پایه میبافم، یه پایه و اینجا هم یه پایه. به همین راحتی من این قسمت رو دارم ببینید یه بافت منسجم بهش میدم که بتونم قسمت دیواره رو از رج بعدی اینجا تشکیل بدم. و موقعی که داشتیم مجیک رینگ میزدیم خدمتتون عرض کردم که اون نخ رو خیلی محکم نکشید، چون که ما توی این بخش نیاز داریم که توی همون بخش یک دونه پایه ببافیم و قلابمون باید بتونه وارد اون قسمت بشه. حالا برسم به اینجا تا بهتون بگم. ببینید من الان این بافت رو تا اینجا زدم، ببینید توی این فضا بتونم همونجایی که مجیک رینگ رو جمع کردم و این نخلش وصله بتونم قلابم رو وارد کنم و یه دونه پایه ببافم. خب الان 2 4 6 8 10 12 14 16 18 تا پایه دارم. خب این طرف هم همینطور ادامه میدم. تعداد پایه ها یکی دو تا این ور اون ور شد اصلا اشکالی بچه ها نداره، فقط باید بافتتون صاف باشه و چین نخوره. یعنی برای هر رجی که شما باف زدید 2 تا پایه ببافید توی بافتتون اوکی هست. خب این نخ رو هم لابلای بافتم مخفی میکنم و سعی کنید که بافتتون رو همینطور انجام بدید. تا اینجا من این باف رو ادامه میدم. خب ببینید دوستان نازنینم، من باف رو تا اینجا انجام دادم. خب حالا میخوایم بیایم و روی این پایه ها باف بزنیم. خب یعنی یک رج بافت پایه کوتاه، اما به خاطر اینکه میخوایم دیواره رو شکل بدیم ببینید من میام و توی لوپ پشتی و لوپ سوم بافتم و انجام میدم. خب که بتونم این دیواره رو راحت تر هدایت بکنم. ببینید از همین پایه‌ای که این که پایه زنجیره بود میتونم اینجا ببینید اینجا قلاب رو وارد کنم، پای کوتاهش رو ببافم. خب بعد توی این پایه‌ای که پایه بلند بافتم این لوپ پشتی و لوپ سوم ببینید بچه ها اینطوری قلابم رو وارد میکنم و پای کوتاه میبافم. حالا این نخوام چون یه ذره تاراش از هم باز میشه، یه ذره با دقت تر باید این باف رو انجام بدم. ببینید اینطوری این گندمیه، لوپ پشتی اینجاست، لوپ سومم این پشته. خب میتونید فقط توی لوپ پشتی باف بزنید، ولی ببینید من اگر فقط لوپ پشتی رو ببافم اینجا ببینید چه سوراخ بزرگی ایجاد میشه و این انسجام رو نداره و وقتی شما تو سبدتون چیزی بذارید سنگین بشه اینجا خیلی زشت دیده میشه. برای همین بهتره که لوپ سوم هم بیاد روی، ببینید اینجوری 2 تا لوپ هست، لوپ پشتی ببینید لوپ جلویی میاد روی کار و بافتتون میره وارد دیواره میشه. پس برای اینکه ما این باف رو وارد دیواره بکنیم و فرم بگیره از همینجا بافتمون میایم و توی لوپ پشتی و لوپ سوم قلاب رو وارد میکنیم و این رج رو این شکلی میبافیم. خب تا جایی که مارکر گذاشتم این باف رو انجام بدید بچه ها. ببینید به این صورت. خب دوستان نازنینم ببینید این قسمت رو بافتم و الان بافتمون دیگه کم کم وارد دیواره میشه. خب رسیدم به این قسمت پشت. خب ما باید توی رج هایی که توی قسمت پشت باف میزنیم غیر از رجی که ما این فضا رو ایجاد میکنیم برای چوبی که میخوایم وارد کار بکنیم، بافت پایه های بلند 3 مرحله‌ای رو داشته باشیم و پر باشه بافتمون که محکم تر باشه
سبدمون. خب حالا من برای اینکه این رج هم وارد دیواره بشه، ببینید برای اینکه این رج هم وارد دیواره بشه و بیاد راحت تر وقتی که میخواین روی دیوار اینو وصل کنید بهتر به ایسته، میام این رج رو که میخوام بافت پای بلند 3 مرحله‌ای بافت بزنم توی این قسمت، توی لوپ های پشت و لوپ سوم بافتم و میزنم. خب پس به این صورته که اول میام بست میزنم بچه ها. بست رو هم میام ببینید اینجا این گندمی که دارم لوپ پشتی و لوپ سوم قلابم رو وارد میکنم، بستش رو میزنم و اینجا اولین پایمونه که 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم که معادل اولین پایه بلند 3 مرحله‌ای هست. خب حالا نخ پشت قلاب توی لوپ پشتی و لوپ سوم قلاب رو وارد میکنم و نخ رو میگیرم. خب ما قسمت کفی پای بلند بافتیم دیگه، درسته؟ حالا اینو میخوایم پای بلند 3 مرحله‌ای ببافیم، یعنی اینکه نخ رو میگیرم از لوپ اول رد میکنم، نخ رو میگیرم از 2 تا لوپ رد میکنم، نخ رو میگیرم از این 2 تا رد میکنم و به جای 2 مرحله توی 3 مرحله این پای بلند رو میبافم. پس لوپ پشتی و لوپ سوم قلاب وارد میشه، نخ رو میگیرم و توی 3 مرحله بافتم و انجام میدم. مجدد میتونید هم پای بلند ببافید ولی خب این دیگه سریعتر قد میگیره کارتون و کارتون قشنگ میشه. ببینید لوپ پشتی و لوپ سوم اینطوری، بعد 1 مرحله، 2 مرحله و 3 مرحله این شکلی بافتتون رو انجام میدید تا برسید به قسمتی که توی این کنج ما اومدیم و بافتمون رو اینطوری توی قسمت هلال انجام دادیم. ببینید 1 2 تا دیگه هم با هم ببافیم، بعد من تا اون قسمت میبافم برمیگردم بهتون بقیهش رو نشون میدم. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 اینطوری. خب این رج رو بافتم، ببینید این دیواره پشت رو تشکیل داده و این هم اول رجه که مشخصه دیگه نیاز به مارکر نداره. حالا میخوایم بیایم بخش اینطوری تور بافت کارمون رو انجام بدیم. خب به چه صورت بچه ها این کار رو انجام بدیم؟ یه دونه زنجیره میزنم، خب یه دونه پایه رو رها میکنم و میام توی پایه بعد دیگه از اینجا به بعد تمام بافتمون توی پایه این شکلی کامل گندمی رو پایه است دیگه، لوپ پشتی و اینها نداریم چون دیگه این قسمت کاملا مشخص وارد دیواره شده. خب حالا میام یه دونه پایه رها میکنم، توی پایه بعدی قلاب رو وارد میکنم و پای بلنده 3 مرحله‌ای رو میبافم. یه زنجیره میزنم، یه پایه رها میشه، توی پایه بعد پای بلنده 3 مرحله‌ای رو میبافم. یه زنجیره، یه پایه رها و توی پایه بعد پای بلنده 3 مرحله‌ای بافته میشه. اینطوری بچه‌ها ببینید داره بافتمون شکل میگیره. خب و میزان نخ مصرفی رو من در انتها براتون می نویسم که چقدر نخ مصرف شده. خب یه دونه پای رها و اینطوری پای بلند 3 مرحله، یه زنجیره رو یادتون نره، یه پای رها و همینطور تا ابتدای رج که این قسمت باشه این بافت رو انجام میدید. بافتمون هم پای بلند 3 مرحله‌ای هست که قد کارمون قشنگ بشه و خیلی پایه بلند نباشه، این بافتمون پرتر باشه و زیباتر بشه. برای همین 3 مرحله‌ای میبافیم. دلتون هم بخواد کلا میتونید همه بافتتون رو پای بلند بزنید ولی اینطوری هم قد میگیره کارتون، هم حالا دیگه به خودتون بستگی داره. حتی بچه‌ها میتونید این بافت رو شکل دیگه بزنید. یه سبد دیگه هم به صورت گرد میخوام بهتون آموزش بدم. بعد از آموزش بعدی که قرار براتون زیر بشقابی آموزش بذارم، خیلی درخواست کرده بودید. بعد از اون حالا یک سبد خیلی جذاب دیگه است که با همین نخ میخوام بافت بزنم. خودم خیلی دوستش دارم و فکر میکنم شما خیلی خوشتون بیاد که این کارا خیلی
طرفدار داره، کاربردیه. این سبد رو شما میتونید برای گردو، برای سیب زمینی پیاز، حالا اگر بتونید یه طوری براش آستری چیزی بذارید که کثیف هم نشه برای سیب زمینی پیاز، یا سیب زمینی پیاز شسته توش بذارید که خاکی نشه، یا اینکه برای جای جوراب و خنزر پنزرها به راحتی میتونید برای داخل کمد، بیرون کمد استفاده بکنید. برای جای حوله، دستمال توالت، برای جای دستمال های آشپزخونه خیلی این مدل کارها کاربردی هست و من فکر میکنم که خیلی طرفدار هم داشته باشه، چون خیلی هم شماها متقاضی آموزشش بودید. خب ببین بچه ها، من این باف رو که انجام دادم، این پایه اضافه من. حالا اگر دیدی تعداد پایه ها تو یکی دو تا این طرف اون طرف شد، اصلا خودتون رو درگیر تعداد پایه نکنید که حالا اینجا دو تا فضا داشتید، اشکالی نداره، این دو تا فضا رو رها میکنید. خب و بعد میاین به بالای، ببینید اینجا 4 تا زنجیره زده بودیم دیگه، به بالای زنجیره 4م بست میزنیم. خب حالا مجدد میایم بافتمون رو شروع میکنیم. 4 تا زنجیره میزنم معادل یه دونه پای بلند 3 مرحله‌ای. بعد میام و روی قسمت پشت دونه دونه باید بافت رو اجرا کنیم. حالا نخم ناجور شد. ببینید برای هر کدوم از این پایه ها یه دونه پای بلند 3 مرحله‌ای باف میزنید به این صورت، بر هر کدوم یه دونه. خب تا برسیم به این قسمت. خب به اینجا که رسیدیم و روی این باف زدیم، برمیگردم بهتون میگم که بافت رو چطور ادامه بدید. خب پس من برای هر کدوم از اینها یه دونه پای بلند 3 مرحله میبافم و قلاب رو زیر گندمی وارد میکنم و پایه رو کامل روی قلابم دارم. خب اینو من ببافم، برسم به اون قسمت بگم چی کار بکنی. ببینید من تا این پایه قبل از این زنجیره بافتم رو انجام دادم. خب حالا میام یه دونه زنجیره میزنم و بچه ها ببینید به خاطر اینکه این قسمت حالت کانگورویی خودش رو حفظ بکنه و وقتی که شما این آویزون میکنین این یه شیب ملایم به طرف پایین داشته باشه، قسمتی که پشت رو میایم به قسمت جلو میخوایم وارد بشیم، این فضای تک زنجیره اینجا رو رها میکنیم و بعد میام و اینجا بافت پای بلند 3 مرحله ایمو انجام میدم. یعنی بافت این پایه رو که انجام دادم، ببینید این پایه‌مو بافت زدم، خب زنجیرش رو میزنم، خب این پایه این فضا رو رها میکنم، این پایه رو هم رها میکنم و میام تو فضای دوم. یعنی از فضای دوم من بافتم رو شروع میکنم. پس این فضا رو رها میکنم که این یه حالت هلالی به خودش بگیره. توی هر رج همین کار رو انجام میدید. خب و بعد میایم پای بلند 3 مرحله ای رو باف میزنید، یه دونه زنجیره میزنید، میرید توی فضای تک زنجیره بعدی و پای بلند 3 مرحله ای رو انجام میدید. ببینید اینجا عملا شما یک کاهش انجام دادید ولی خیلی کارتون فشرده و زشت نمیشه. توی هر رد شما همین کار رو تکرار میکنید از گوشه ها و بافتتون یه حالت خوشفرم میگیره. میتونید هم اینجا کاهش ندید ولی بافتتون خیلی زیبا نمیشه. خب یعنی اون حالتی که جلوش بیفته پایین رو و فرم قشنگتری بگیره توی قسمت شکمش رو ندارید اونطوری. خب پس این نکته‌ای بود که باید توی هر رج رعایت کنید. من اینو ببینید توی فضاهای تک زنجیره روی پایه بافتمو نمیزنم ها، زنجیرشو یادم نمیره و بعد میام توی فضای تک زنجیره بافتمو میزنم. تو هر رج دقیقا همین کار رو میکنید و فقط بافت رو توی فضای تک زنجیره انجام میدید. ببینید و بچه ها تعداد رج ها به خودتون بستگی داره، ولی من برای اون یکی که یه رج قسمت کفیش کمتر بود و فکر کنم 3 سانت یا 2 سانت با هم اختلاف 3 سانت اختلاف داشت، 1 2 3 4 5 رج بافتم و این رج لبه برای این 6 رج می بافم. خب ولی رج ششم رو که میخوام بر پشتش و فضایی که چوب رد میکنم هم فضا ایجاد بکنم بهتون میگم که بافتش به چه صورته. خب ببینید من دارم پای بلند 3 مرحله رو میزنم و زنجیره، یادتون نره زنجیرش، ببینید زنجیره.
خب میخوام برسم به انتهای رج و آخرش رو هم بهتون بگم که تمام رج هایی که غیر از 2 رج آخر تکرار همین رج بچه ها. خب کاری که باید انجام بدید اینه. ببینید من دارم فقط تو فضاها قلابم رو وارد میکنم. خب تا اینجا هنوز باید ببافم. خب ببینید بچه ها، به خاطر اینکه بافتمون شبیه بافت اون طرف بشه، آخرین فضا رو اینجا باشه این هم رها میکنم. خب و بعد میام به این قسمت که زنجیره ها بود، به زنجیره 4مش میام و بست میزنم. خب به زنجیره 4، نه این پایه دوم رو بست بزنید که اینجا یه دونه پایه کم میشه. خب پس حتما روی زنجیره 4 پایه اول. ببینید این حالت اینجا ایجاد شد. خب پس توی این آخریه من بافت نزدم و این حالت کاهش پیدا میکنه و وقتی که شما اینو آویزون میکنید این خوش فرم تر میشه. خب حالا میام دوباره 4 تا زنجیره میزنم، بعد میام رو پایه بعدی و دونه دونه تمام این پایه ها رو پایه بلند 3 مرحله‌ای میبافم. خب براتون توضیح بدم، به اینجا که میرسم آخرین پایه رو هم 3 مرحله‌ایش رو میبافم، اینو زنجیره میزنم، اینو رها میکنم، میام از اینجا شروع میکنم. خب به انتها هم که میرسم مجدد این پایه رها میشه و بعد میام روی این پایه بس میزنم، یعنی این فضا رها میشه. پس توی هر رج شما 2 تا از این فضاها رو نمیبافید ولی پشتش رو کامل تمام پایه ها رو باف میزنید. خب من برای این ببینید برای این باید 1 2 3 4 5 رج برای این میبافم. رج ششم میام و قسمت پشتش رو فضای خالی ایجاد میکنم که بهتون میگم به چه صورت. رج هفتمم که یه دور بافی داریم و بعدش تموم میشه بافته. ببینید من 5 رج بافتم، برای اینکه کوچیکتر هست 4 رج باف زدم. خب حالا من این 5 رج رو بافتم، میخوام برای قسمت این چوبی که دارم بیام و فضاشو ایجاد بکنم. خب ببینید این پایه بلند 3 مرحله‌ای اوکی هست ولی من برای اینکه قسمت پشت راحت تر باشه پایه دوبل میخوام ببافم. خب شاید براتون سوال باشه که این چوب ها چند سانت هست. ببینید 35 سانت هستش. خب تا 30 سانت هم میتونید چوب 30 سانتی داشته باشید تا 35 سانت. برای من 2 تاش 35 سانته. ببینید این یکی یه مقدار این چوب ها کنارش بیشتر فضا داره ولی این یکی وقتی بذارم روی این قسمت فضاش یه ذره 2-3 سانت کمتر میشه. خب پس به این صورته. حالا من میام و وقتی که بست زدم به ابتدای رج میخوام رج یکی مونده به آخر رو باف بزنم. خب میام 4 تا زنجیره میزنم که معادل یه دونه پایه دوبل میشه. خب به اضافه 2 تا زنجیره برای فضای 2 زنجیره که بین این پایه ها میخوام ایجاد بکنم. 2 تا پایه رو رها میکنم و 1 و 2 مرتبه نخ رو پشت قلاب میندازم. این 2 تا رها میشه و توی پایه ببینید توی این پایه میام و پایه بلند پایه دوبل میبافم. خب پایه بلند 3 مرحله دیگه نمیبافم اینجا به خاطر اینکه قد پایه دوبل بلندتره. خب و ببینید فرق این پایه با این پایه رو، قدش بلندتر، این پایه تو پرتر، این پایه باریکتره. خب 2 مرتبه نخ پشت قلاب، 2 تا پایه رها و توی پایه سوم میام و پایه دوبل میبافم. انقدر 3 مرحله بافتم. خب 2 تا زنجیره زدم، 2 تا حلقه پشت قلاب، 2 تا پایه رها و پایه دوبل میبافم. 2 تا توی 3 مرحله بافتم رو تمام میکنم. خب 2 تا زنجیره میزنم، 2 مرتبه نخ پشت قلاب، 2 تا پایه رها میشه و میام پایه دوبل رو میبافم. و برای این رج بچه ها اگر دلتون بخواد میتونید قسمت این پایه دوبله، برای این رج بچه ها اگر دلتون بخواد میتونید قسمت جلو رو هم پایه دوبل ببافید
ولی من قسمت جلو رو همون پای بلند 3 مرحله میبافم که خیلی بافتش متفاوت نشه، چون به نظرم اینطوری مرتب تر اومد. حالا شما اگر دلتون بخواد میتونید این پایه های قسمت جلو و توی قسمت این قسمت پایه ها رو رج آخر، یکی مونده به آخر، پایه دوبل ببافید. ولی به نظر من همین پایه رو ادامه میدم برای قسمت جلو. خب حالا برسیم به اونجا و من نمیدونم که این تعداد پایه های پشتم چند تا هست، آیا ضریب 3 هست یا نه. اینو میگم که خیلی خودتون رو درگیر تعداد پایه ها نکنید، یه پایه این ور اون ور هیچ اتفاقی نمیفته در نهایت. خب خیلی خودتون رو اذیت نکنید که الان تعداد پایه های من ضریب 3 نیست، منم نمیدونم هست یا نه. ببینید الان اینجا تعداد پایه هام ضریب 3 نشد. خب 2 تا زنجیره میزنم و میام این دوتا رو رها میکنم و اینجا ببینید اینجا تو این فضا میام و پایه آخرم رو میبافم. دیدید؟ یا میام روی این پایه. خیلی خودتون رو درگیر این مسئله نکن. حالا یه دونه زنجیره میزنم و رج آخرم رو باف میزنم. رج آخرم این فضا یه دونه این کنجش باف خورد، میام و اینجا پایه بلند 3 مرحله یه دونه زنجیره و همون بافتی که قبلا داشتیم رو اینجا ادامه میدم. دلیل این که من این باف رو این شکلی نمیام جلو ادامه بدم، چون توی اون یکی تست کردم خیلی خوشم نیامد و احساس کردم این قسمت همه رج ها شبیه هم باشه خیلی بهتر هست. خب من این رو ببافم. رج آخر هم که بهتون بگم دیگه شما به راحتی میتونید توی هر سایزی این مدل سبدهای آویز رو باف بزنید. برای جلوی تخت کودک هم خیلی این سبدها حالا این شکلیه به درد میخوره. البته مدل های مختلفی هست که میتونید باف بزنید، ولی این مدل هم خیلی مدل قشنگیه و به نظر من خیلی برای دکورای جدید اتاقای کودک هم مناسب هست و تو هر رنگی هم قابل بافت و تو هر سایزی هم قابل بافته. خب من این قسمت رو دارم میرسونم به انتهای رج و یه رج دیگه بچه ها میبافم. رج بعدی به خودتون بستگی داره، میتونید بافتتون رو تموم بکنید همینجا توی این رج و دیگه ادامه ندید، ولی من به خاطر اینکه لبه بافت یکم انسجام بهتری داشته باشه و اینطوری تموم نشه یه رج میام پای کوتاه میبافم. شما میتونید هر مدل پایه‌ای که دلتون بخواد، پایه تزئینی، میتونید پای خرچنگی ببافید، هر مدلی که دلتون بخواد میتونید باف بزنید. خب من پایه کوتاه میبافم که لبه کاری لبه منسجم تر باشه و زنجیره نداشته باشه، لبه کارم مرتب تر باشه. خب کلی صحبت کردم تا برسم به انتهای رج. زنجیره رو میزنم، اینو رها میکنم و میام. ببینید بچه ها این که پایه است، خب 1 2 تا زنجیره رو رها میکنم، اینجا قلابم رو وارد میکنم و بستم رو اینجا میزنم. حالا یه دونه زنجیره میزنم توی فضای 2 زنجیره 2 تا پای کوتاه میبافم. ببینید 1 و 2 روی این پایه یه دونه پایه، توی فضای 2 زنجیره 2 تا پایه میبافم پای کوتاه. خب و اینجا یه دونه پایه. این باف رو تا قسمت پشت که 2 تا زنجیره داره ادامه میدم. ببینید لبه کار یکم محکم تر شد و وقتی که شما این چوب رو از داخل این رد میکنید خیلی شلوول نیست. خب این گفتم اینجا دل بخواهیه. خب من این رج رو باید تا اینجا که 2 تا زنجیره داریم توی این فضاها 2 تا پای کوتاه ببافم و روی پایه یه دونه. این قسمت ها که یه دونه زنجیره داریم توی هر کدوم از این فضاها یه دونه پای کوتاه و روی پایه یه دونه ببافم. خب برسم به اونجا که اون رو هم بگم که دوستانی که مبتدی هستن گیج نشن و همه بتونن این بافت خوشگل رو انجام بدن. خب بچه‌ها ببینید رسیدم به قسمت جلو و جایی که فضای تک زنجیره داریم. این پایه است، این تک زنجیره است. خب یه دونه پایه کوتاه تو فضای تک زنجیره، یه دونه پایه روی پایه، یه پایه کوتاه تو فضا تک زنجیره، یه پایه روی پایه و این رو تا انتها
انجام میدیم. بعد بست مخفی رو هم بهتون میگم و بعد بندش رو با هم میبافیم. خب دوستان نازنینم، آخرین پایه رو هم که بافتم، خب نخ رو قطع میکنم، از توی همین پایه که باف زدم این حلقش رو در میارم. بعد میام ببینید این پایه اوله، این زنجیره رو کاری ندارم، این پایه اول قلاب رو از پشت وارد میکنم، نخ رو میگیرم و بعد از توی لوپ سوم و لوپ پشتی، حالا اگر سوزن باشه راحت تر هست، خب اینطوری ببینید لوپ سوم و لوپ پشتی اینطوری برعکس قلاب رو وارد میکنم و بعد این نخ رو میارم و میگیرم. بست مخفی دیگه خیلی داشتیم توی تمام آموزش ها و اینطوری. حالا این نخ رو لابلای بافتم مخفی میکنم. خب وقتی این کارو کردید ببینید بچه ها، الان این بافتتون این شکلی هست. حالا این چوب رو بر می دارید و از این قسمتی که فضاهای دو زنجیره داشتین اینطوری چوب رو به صورت یکی در میون اینطوری وارد می کنید. خب حالا ببینید اینجوری در میاد. اگر یه وقتی دید که آخرین فضای دو زنجیرتون طوری بود که چوب فقط اینطوری وارد میشد، میتونید بیاید و بعد توی این فضاها هم وارد کنید، اشکالی نداره یه دونه پایه اینور اونور بشه، اصلا ایرادی توی کارتون ایجاد نمیکنه. ببینید بچه‌ها، اینم از کیسه دوم یا سبد دوممون که به این صورت در اومد. خب حالا من باید این سبدها رو اگر بخوام به صورت به هم متصل بکنم، باید اون فاصله‌ای که میخوام این سبدها از هم داشته باشه در نظر بگیرم. خب و بعد یه قسمت برای قسمت بالا که اینجا میخواد آویزون بشه در نظر بگیرم. برای دو تا پیچی که اینجا میدم زنجیره بزنم، دو تا پیچ اینجا و گره و یه مقدار آویزون بودن زنجیره. حالا من زنجیرهشو میزنم، بعد بهتون میگم برای بافت من چند سانت شد. شما نختون رو قطع نکنید وقتی زنجیره ها رو زدید. البته میتونید با کنف و این چیزها هم وصل بکنید، ولی اگر میخواین با زنجیره به هم متصل بکنید نختون رو قطع نکنید که بتونید زنجیره ها رو اضافه یا کم بکنید. من اون رو انجام میدم، فقط اتصالش هم بهتون بگم دیگه کارمون تموم میشه. خب دوستان نازنینم، من این قسمت رو کامل براتون ضبط کرده بودم، بعد الان توی ادیت دیدم که این تیکه کلا نیست، نمیدونم ضبط نشده یا چی. در هر صورت میخوام براتون توضیح بدم. ببینید بچه ها، من اندازه 2 متر زنجیره زدم، زنجیره ساده. خب و بعد اومدم این 2 متر رو از وسط اینجوری تا کردم و اندازه سایزی که میخوام این آویز بشه اومدم اینجا نخم رو گره زدم، این طرف رو هم گره زدم. این اصلا چیز سختی نیست. خب بعد اومدم دومی رو اینجا گذاشتم و 2 تا اینجا پیچ دادم و گره زدم و بعد اومدم این منگوله ها رو بهش، این مهره ها رو به عنوان منگوله استفاده کردم و اینجا رو گره زدم و نخم رو قطع کردم. اگر زنجیره هاتون بلند بود و دوست داشتید کوتاه‌تر بشه، میتونید قبل از اینکه مهره ها رو وصل بکنید یه مقدار از زنجیره ها رو بشکافید و کوتاه‌ترش بکنید. فقط همین بود دیگه، چون اون تیکه ویدیو رو من ظهر ضبط کردم. این نخ‌ها رو هم باید لابلای بافتتون مخفی بکنید و این آویز بسیار زیبا، ببینید چقدر خوشگل شد، آماده میشه. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. حتما کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، نظرتون رو برام بفرستید. اگر هم دوست داشتید عضو گروه رفع اشکال بشید و سوالاتتون رو اونجا بپرسید، میتونید توی اینستاگرام به من پیام بدید، لینک گروه رفع اشکال رو دریافت بکنید و من در خدمتتون هستم.